دوستان، وقتی میریم سوپرمارکت و قصد داریم پنیر بخریم، بیشتر از همه توجهمون به اینه که پنیر نرم باشه، خوشمزه باشه، شاید سوراخ‌دار باشه یا بدون سوراخ، رنگش زرد باشه یا حتی بوی خاصی داشته باشه. بعضی ها به نوع شیر هم دقت میکنن، مثل شیر بز، گوسفند یا گاو. در نهایت همه ما ایده‌ای از طعم پنیر داریم، یا تند و تیز میخوایم یا نرم و ملایم. اینا همه معیارهایی هستن که به راحتی میشناسیم. ولی آیا تا به حال به این فکر کردید که این پنیر با چه مایه پنیری درست شده؟ مایه میکروبی، مایه پنیر صنعتی، مایه پنیر گیاهی یا مایه پنیر حیوانی شیردان؟ به احتمال زیاد نه، چون معمولاً اطلاعات دقیق در موردش نداریم. برای همین هم هیچ وقت از خودمون نمیپرسیم که این پنیر دقیقاً چطور و با چه روشی تولید شده. اما امروز همه چی تغییر میکنه. من میخوام به شما نشون بدم که این موضوع چقدر میتونه در طعم، کیفیت و حتی خواص سلامتی پنیر تأثیر بذاره. بیایید با هم این دنیای جذاب پنیر رو کشف کنیم و ببینیم که چطور انتخاب یکی از قدیمی ترین و سنتی ترین مایه های طبیعی حیوانی میتونه یک پنیر رو از معمولی به یک تجربه خاص تبدیل کنه. بیایید ببینیم پنیر از چی درست میشه. اساساً پنیر از شیر درست میشه، اما برای تبدیل شیر به پنیر نیاز به 3 عامل مهم داریم. اول، شیر به عنوان ماده اصلی. دوم، یک مایع اسیدی که میتونه از منابع پروبیوتیکی مثل ماست، کفیر، دوغ کره باشه. اضافه کردن این مایع اسیدی باعث میشه pH شیر کمی پایین بیاد. الان نمیخوام خیلی روی این نکته بند بشم و توضیح بدم، چون آموزش امروز مایع پنیر یا همون رنن هستش. میخوام روی تمام توضیحات رو روی همین مطلب بذارم. عامل سوم اضافه کردن آنزیمی است که ما به فارسی مایع پنیر، به انگلیسی رنن و به آلمانی لاب میگیم. این آنزیم باعث لخته شدن کامل شیر میشه. مایع پنیر همون آنزیمی هست که از منبع حیوانی گرفته میشه و کمتر از منبع گیاهی گرفته میشه. گفتم که آنزیم ها نقش خیلی مهمی در فرایند پنیرسازی دارن و به انواع مختلفی تقسیم میشن. حالا بیایید این دسته‌بندی ها رو بررسی کنیم. آنزیم گیاهی آنزیمی هستش که از گیاهان خاصی گرفته میشه و به خاطر خاص بودنش معمولاً خیلی کمتر استفاده میشه. چون امسال آموزش آنزیم گیاهی رو براتون دارم، توضیحات بیشتر میمونه برای آینده. شماره 2 آنزیم میکروبی هستش که معمولاً در لابراتوارها تولید میشه. فرایندش هم خیلی جالبه. این آنزیم ها توسط قارچ‌ها و میکروب ها تولید میشه. در واقع برای تولید این آنزیم میان یک مقدار خیلی کم از آنزیم کیموزین، آنزیم موجود در شیردان گوساله رو بر میدارن و روی قارچ‌ها میذارن و تخمیر میکنن و به همین شکل آنزیم برای تولید پنیر رو تولید میکنن و اتفاقا در بیشتر پنیرهای تجاری که شما در سوپرمارکت ها میبینید از همین آنزیم میکروبی استفاده میشه، چون که قیمت خیلی پایینتری نسبت به آنزیم حیوانی داره و خیلی راحت میشه به مقدار خیلی زیاد و به مقرون به صرفه در آزمایشگاه ها تولیدش کرد. حتما برای شما هم پیش اومده وقتی پنیرهایی مثل چدار، گودا، پارمزان میخرید همه طعمشون شبیه به هم هستش. میدونید چرا؟ جوابش ساده است. در تولید پنیرهای تجاری بیشتر از آنزیم‌های میکروبی استفاده میشه که در آزمایشگاه ساخته میشه. این آنزیم‌ها هم ارزون قیمت هستش، هم راحت تولید میشه. در ساخت تقریباً بیشتر پنیرهای صنعتی استفاده میشه. گرون هم فروخته میشه. شماره 3 آنزیم حیوانی هستش. این آنزیم از شیردان حیوانات جوان مثل گوساله، گوسفند، بز، بره
چند تا حیوان دیگه گرفته میشه. این آنزیم ها در حیوانات جوان دارای کیموزین زیاد که مهمترین نقش رو در لخته شدن شیر داره بازی میکنه و مقدار خیلی کمی پپسین تولید میشه. در حیوانات جوان چون شیر به عنوان غذای اصلیشونه، کیموزین بیشتری در شیردانشون تولید میشه تا سریعتر پروتئین های شیر رو لخته کنه و کمک کنه که شیر به شکل بهینه تری هضم بشه. وقتی که گوساله گاو میشه دیگه با شیر تغذیه نمیشه، از غذاهای متنوع تری استفاده میکنه و برای هضم بهتر به آنزیم پپسین احتیاج داره و برای همین هم آنزیم پپسین به مقدار بیشتری تولید میشه. تولید آنزیم کیموزین خیلی کمتر میشه. استفاده از شیردان گوسفند و بره فعلا بذاریم کنار، چون اول میخوام فرق بین آنزیم شیردان گوساله و گاو رو براتون مشخص کنم. شما به عنوان شخصی که پنیر درست میکنید، منظورم پنیر واقعی هستش که برای تهیه‌اش از آنزیم حیوانی استفاده میکنید، به شکل مایع، قرص، پودر فرقی نمیکنه. نمیدونید منشأش از شیردان گوساله است یا گاوه. بذارید من براتون توضیح بدم. اگر شما به عنوان خریدار اطلاعات کافی از کیفیت آنزیم ها و نوع شیردان رو داشته باشید، مطمئناً یک آنزیم مناسب و با کیفیت رو انتخاب میکنید که باید از منبع مشخصی این آنزیم رو تهیه کنید. مطمئناً قیمت بالاتری را هم پرداخت میکنید. ولی اگر فرق بین آنزیم ها رو ندونید، آنزیمی رو خریداری میکنید که بیشتر در دسترس هستش و تقریبا میتونم بگم 80% آنزیم های حیوانی که فروخته میشه از منبع شیردان گاو هستش. اینم بگم آنزیم ها رو فرقی نمیکنه، آنزیم های حیوانی گوساله یا گاو معمولا غلیظ شده هستن. برای همین هم مثلا برای 10 لیتر شیر یه قاشق چایخوری استفاده میکنیم. در این مورد هیچ مشکلی نیست. مشکل در کیفیت شیردان ها هستش. در شیردان گاو آنزیم پپسین تولید میشه. این به این معنیه که آنزیمی که ما تهیه کردیم، خریدیم که باهاش پنیر درست کنیم، مقدار زیادی پپسین وجود داره. مقدار کیموزین خیلی کمه. آنزیم پپسین شیر رو لخته میکنه ولی کیفیت لخته خیلی بالا نیست. طعم پپسین کمی به تلخی میزنه و برای همین هم در بعضی از پنیرها این تلخی رو احساس میکنید. آنزیم های گاوی بیشتر در دسترس هستن، ارزان قیمت هستن. حالا متوجه شدید فرق بین این آنزیم ها رو. حالا رسیدیم به همون نکته که قبلا اشاره کردم. پنیرها از نوع میکروبی طعم دلنشینی ندارن. پنیرها از نوع آنزیم حیوانی، منظورم آنزیم گاوی هستش نه گوساله، طعم دلنشینی ندارن. متاسفانه همه این پنیرها رو گرون میخریم ولی لذت زیادی از خوردنش احساس نمی کنیم. دوستان، قبل از آموزش یک نکته مهمی رو میخوام بهتون بگم. اگر گاهی آموزش ها کمی طولانی میشه، من میخوام شما تمام جنبه ها و جزئیات رو درک کنید و به درستی یاد بگیرید. اگر این توضیحات رو ندم ممکنه شما چیزی رو یاد بگیرید ولی بدون درک درست از اصل مطلب. به همین خاطر از شما خواهش میکنم که وقت بذارید و با دقت به آموزش ها گوش بدید. ممکنه در ابتدا بعضی نکات براتون کاملا روشن نباشه ولی با توجه و تکرار تمام مفاهیم روشن میشه. مهمترین نکته اینه که آموزش‌های واقعی و اصولی نیاز به زمان و دقت دارن. پس لطفاً صبور باشید و به خودتون اجازه بدید که با دقت بیشتری یاد بگیرید. شاید در ابتدا بعضی از کارهای تخمیری که من آموزش میدم به نظر پیچیده و سخت بیاد، اما باور کنید در آینده نزدیک شما به قدری با این کارها آشنا میشید و درگیر تخمیرها میشید که خودتون تبدیل به یک استاد در این زمینه میشید. این کانال در آینده به یکی از بهترین
منابع برای یادگیری تخمیرهای مختلف تبدیل میشه. شما نه تنها روشهای ساده رو یاد میگیرید، بلکه تخمیرهای بی‌نظیر و جالبی هم کشف میکنید که از هیچ جای دیگه نمیتونید پیدا کنید. پس نگران نباشید و با من همراه باشید تا در این مسیر جالب و هیجان انگیز قدم به قدم پیش بریم. حالا که درباره انواع آنزیم ها توضیح دادم، برسیم به آموزش امروز. امروز میخواییم با هم یاد بگیریم که چطور شیردان گوسفند رو آماده کنیم، چطور خشک کنیم و چطور ازش آنزیم استخراج کنیم تا برای پنیرسازی بتونیم ازش استفاده کنیم. اگر که من میخواستم این آموزش رو به شکل کامل همه رو در این فیلم جا بدم، میشد یه فیلم چند ساعته. برای اینکه برای من خسته کننده نباشه و همینطور برای شما، این فیلم رو به 3 قسمت تقسیم کردم. قسمت اول خشک کردن شیردان گوسفند، قسمت دوم فعال کردن آنزیم شیردان و قسمت سوم تهیه یک پنیر بی‌نظیر از مایع شیردانی که تهیه کردیم. من مثل همیشه سعی کردم بهترین انتخاب رو داشته باشم برای شما. شیردان بره یا گوسفند رو انتخاب کردم. این شیردان دارای بیشترین و با کیفیت ترین نوع کیموزین هستش. پنیرهایی که با این آنزیم ساخته میشن طعم‌های پیچیده و خاصی پیدا میکنن. قابلیت کهنه شدن به مدت خیلی طولانی رو دارن. فقط متاسفانه این نوع پنیرها متعلق به از ما بهتران هستن و در سوپرمارکت ها فروخته نمیشن، ولی در عوض در فروشگاه های ارگانیک و سوپرمارکت های خیلی خاص میشه این نوع پنیرها رو با قیمت های بالا پیدا کرد. حالا چند تا کشور که از قدیم به شکل سنتی از شیردان گوسفند برای ساخت پنیر استفاده می‌کردن رو و تا امروز هم ادامه پیدا کرده رو بهتون معرفی میکنم. حالا از هر کشور فقط یک نوع پنیر رو میگم. ایتالیا پنیر پکوریتو، اسپانیا پنیر منچو، فرانسه پنیر روکفور، یونان پنیر فتا و پنیر بلغارستان پنیر بالکان، ترکیه پنیر کاشار، پنیرهای سفید مثل فتا، خیلی پنیرهای دیگه. ایران پنیر لیقوان، پنیر تبریز، پنیر سیامزگی ماسال. متاسفانه در ایران استفاده از شیردان گوسفند رنگ کمتری به خودش گرفته. حتی در روستاها و در بیشتر پنیرها از همین آنزیم‌های حیوانی صنعتی استفاده میشه. پنیر سیامزگی که یک زمانی به شکل سنتی با شیر گوسفند، مایع شیردان گوسفند تهیه میشد و به مدت خیلی طولانی هم کهنه میشد و حتی با پنیر پکورینوی ایتالیا مقایسه میشد. به نظر من حتی طعمش خیلی خاص‌تر و پیچیده تر از پنیر پکورینو بود. دیگه بیشتر با شیر گاو و همین آنزیم‌های صنعتی درست میشه. کشورهای آلمان، آمریکا و کانادا بیشتر از آنزیم‌های گوساله استفاده میکنن. باید بگم آنزیم گوساله هم دارای کیموزین با کیفیت هستش و پنیرهای خیلی با کیفیت هم از آنزیم گوساله ساخته میشه. ولی به نظر من و اون کشورهایی که هنوز هم به شکل سنتی پنیر رو با شیردان گوسفند درست میکنن، همون کشورهایی که نام بردم، شیردان گوسفند همیشه 1 سر و گردن، نه 2 سر و گردن بالاتر از کیموزین گوساله هستش، از شیردان گوساله هستش. دوستان عزیز، اگر شما گوشت مصرف میکنید یا نمیکنید، باید بدونید که حیوانات برای گوشتشون پرورش داده میشن و متاسفانه به همین دلیل از بین میرن. استفاده از قسمت‌هایی مثل سیرابی شیردان یک بهره برداری جانبی از منابعی که در واقع معمولاً دور ریخته میشه. شما با این کار هیچ حیوانی رو به خاطر استفاده از شیردانش از بین نمیبرید. میشه گفت این کار به معنای استفاده بهینه از
تمام قسمت‌های حیوان هستش، نه تنها غیر اخلاقی نیست، حتی به حفظ منابع و جلوگیری از ضایعات هم میتونه کمک کنه. توجه کنید معده نشخوار کننده ها مثل گاو، گوساله، گوسفند، بز شامل 4 بخش هستش. از این 4 بخش معده توجه ما روی بخش شیردان هستش، ولی من یک توضیحاتی هم روی شکمبه سیرابی گوسفند میدم چون میتونه خیلی مفید باشه. قسمت شکمبه گوسفند، قسمت اول معده، بزرگترین مخزن معده هستش، در حالی که در بره شیردان قسمت 4 یا آخر معده بزرگترین قسمت هستش. به این دلیل که بره در هفته‌های اول زندگی با شیر میش تغذیه میکنه. برای اینکه بتونه پروتئین‌های شیر رو هضم کنه، این کار در قسمت شیردان توسط آنزیم‌ها که موزین، پپسین، اسید کلوریدریک انجام میشه. شیر در داخل شیردان لخته میشه، هضم صورت میگیره. وقتی که بره رشد میکنه، دستگاه گوارش هم تغییراتی پیدا میکنه. به تدریج وقتی شیر میش کمتر میشه، به بره در کنار شیر غذاهای کمکی داده میشه و این باعث میشه که در شکمبه بره روز به روز بزرگتر بشه، حجم شیردان کمتر بشه تا جایی که بره تبدیل به گوسفند بشه و کاملا از شیر گرفته بشه. توجه کنید شکمبه مخزن تخمیر میکروبی هستش. انواع میکروب ها، باکتری ها در قسمت شکمبه وجود دارن و هضم غذاهای پرحجم خام دیر هضم در نشخوار کننده ها توسط همین میکروب ها و باکتری ها هضم و تخمیر میشه. همین میکروب ها اسیدهای چرب رو میسازن و تولید ویتامین های گروه B، K و A اسیدهای آمینه رو تولید میکنن. شکمبه یک منبع غذایی خیلی عالی هستش، دارای آهن، روی، سلنیوم، کلسیوم هستش، مواد مغذی خیلی بالایی داره، چربی و کالری کمی داره. میتونه یکی از ارزشمندترین غذاهایی باشه که ما میتونیم ازش تغذیه کنیم. خب رسیدیم به قسمت اصلی، شیردان گوسفند. دیواره این قسمت شیره ترشح میکنه که این شیره شامل اسید کلوریدریک و آنزیم ها هستش. ترشح همین شیره باعث شده که اسم شیردان روش گذاشته بشه. قسمت های اون 3 بخش دیگه معده شیره نداره، آنزیم هم نداره، یعنی فقط در همین بخش شیردان هستش که آنزیم و شیره وجود داره. در واقع میشه گفت که شکمبه در شکمبه تخمیر میکروبی صورت میگیره و در شیردان تخمیر آنزیمی، و میشه گفت که سیرابی معده گوسفند هستش و شیردان لوزالمعده. دوستان قسمت شیردان گوسفند خیلی با ارزشه، نه فقط به خاطر اینکه میخوایم باهاش پنیرهای خوشمزه درست کنیم. در این قسمت همینطور که میبینید شیره زیادی ترشح میشه، اسید کلوریدریک ترشح میشه. این اسید یکی از مهمترین اسیدهایی هستش که در بدن ما انسان‌ها هم تولید میشه. این اسید باعث هضم غذا در بدن میشه، باعث بالا رفتن سیستم دفاعی بدن در مقابل باکتری ها و میکروب های مضر هستش و بسیار نقش مهمی در سلامتی ما انسان ها و حیوان ها بازی میکنه. متاسفانه با بالا رفتن سن ترشح این اسید کمتر میشه. اگر از من بپرسید که یکی از مفیدترین قسمت های گوسفند از نظر تغذیه کدومه، بیشک میگم قسمت معده، مخصوصا شیردان. یکی از عجیبترین و ارزشمندترین بخش هاست. این قسمت سرشار از آنزیم ها و مواد مغذی هستش که خواص بی‌نظیری برای سلامتی بدن داره. میدونید اسید کلوریدریک با درصدهای خیلی مختلف فروخته میشه، باز در آزمایشگاه ها ساخته میشه و هیچ تضمینی هم در کیفیتش وجود نداره. وقتی میتونیم از شیردان تغذیه کنیم، چه لزومی داره که از اسید داخل شیشه استفاده کنیم؟ بهتون قول میدم که بهتون نشون بدم که چطور بتونید بدون دردسر به شکل خیلی طبیعی از شیردان، حتی بتونید روزمره
به شکل خوراکی استفاده کنید. دوستان لطفاً شیردان گوسفند و یا بز رو از منبع مورد اعتماد تهیه کنید. سلامت و کیفیت دام، تازگی شیردان برای این کار خیلی مهم هستش. باید کاملا تمیز بشه، خوب شسته بشه. یه چربی کمی ممکنه در قسمت پوستیش باشه که با کمک قیچی از شیردان جدا کنید. اول قسمت خارجی شیردان رو بشورید و بعد با قیچی از وسط ببرید. با قیچی راحت تر این کار انجام میشه. بعد هم قسمت داخل رو بشورید ولی به اندازه کافی، تا اندازه‌ای که پاک و تمیز بشه. خیلی وسواس نشید و تمام شیره و آنزیم رو از بین ببرید. بعد از شستن هم لازم نیست که خشک کنیم چون اصلا نمیشه. شیره و آنزیم باید داخل شیردان حفظ بشه. برای همین هم این کار رو با کمک نمک انجام میدیم. شیردان رو روی یک سبد، یک آبکش، یک توری از جنس چوب یا استیل قرار بدید و اول قسمت داخل شیردان رو نمک پاشی کنید. بهتره که یک نمک خوب و با کیفیت تهیه کنید. قبل از اینکه شیردان تهیه کنید اول یک نمک خوب تهیه کنید و بعد شیردان رو تهیه کنید، چون نمک نقش مهمی در آنزیم نگهداری آنزیم شیردان داره. خوب نمک پاشی باید بکنید. من اندازه بهتون نمیدم چون باید هر دو طرف شیردان خوب نمک پاشی بشه. فرق نمیکنه نمک ریز باشه درشت باشه، من از هر دوتاش استفاده میکنم. میتونید حالا از یکیش استفاده کنید. به نظر شاید بیاد که اول شیردان نمک رو به خودش جذب نمیکنه چون خیسه، ولی اینطور نیست. لایه به لایه نمک میشینه روی شیردان و همونطور که گفتم دست و دلبازی کنید، خوب نمک بپاشید. نمک اضافه خودش ریخته میشه و نمکی که باید به شیردان چسبیده میشه و وقتی که کم کم خوش شد شما میبینید رنگش سفید میشه. امکان داره چند روز تا چند هفته طول بکشه تا کم کم شیردان خوش بشه. این دیگه بستگی به این داره که در چه فصل این کار رو انجام میدید. لطفاً برای خشک کردن شیردان از گرمای فر استفاده نکنید چون آنزیم ها در دمای بالا از بین میرن. همون دمای اتاق برای این کار کافیه. مهم هم نیست که چند روز و چند هفته این کار طول میکشه چون خیالمون راحته که نمک پاشی کردیم. یک مثل هست که میگه وای به روزی که بگندد نمک. پس اتفاق بدی نمیفته به شرطی که بهداشت محیط رعایت بشه. در تابستون هم میتونید در محیط باز خشک کنید ولی در سایه باشه، مستقیم در نور خورشید، در مقابل نور خورشید قرار نگیره و حتما هم یک پوشش روش بذارید. بعد از خشک شدن کامل میشه شیردان ها رو آویزون کنید تا کاملا خشک بشن، ولی حتما هم لازم نیست که این کار رو انجام بدید. همون مهمش نمک پاشیه که این کار رو به درستی انجام بدید. بعد از خشک شدن کامل هم میتونید شیردان رو به مدت طولانی در محیط اتاق نگهداری کنید. میتونید در شیشه نگهداری کنید، میتونید در شیشه‌ای که نمک ریختید نگهداری کنید. ولی اگر در جایی زندگی میکنید رطوبت بالاست، از بهداشت محیط زیاد مطمئن نیستید، میتونید در فریزر از شیردان نگهداری کنید. هیچ مشکلی پیش نمیاد. نمک پاشی شیردان هم فقط به خاطر این نیست که به مدت طولانی نگهداریش کنیم. این برای اینه که آنزیم‌های شیردان رو غیر فعال کنیم. انگار تبدیل میشه به یه تکه چرم خشک شده که هیچ قدرتی دیگه نداره، ولی وای به اون روزی که بخوایم این چرم خشک شده رو دوباره فعالش کنیم. اون موقع دیگه به قدری اکتیو میشه که میتونیم با یک مقدار کم چندین لیتر شیر رو تبدیل به پنیر کنیم. این هم جزو عجایب روزگاره.
در مورد بوی شیردان هم باید بگم بسته به سن دام میتونه کمتر یا بیشتر باشه. باز هم جای نگرانی نیست. من خودم خیلی به بوی گوسفند حساس هستم، ولی خوشبختانه شیردان فقط تاثیر مثبتش رو روی پنیر میذاره و طعم پیچیده و خاصی رو به پنیر میده. رسیدیم به پایان آموزش قسمت اول. مثل همیشه برای تهیه این فیلم، این آموزش، تلاش و سعی و انرژی زیادی گذاشتم. شما هم میتونید انرژی از دست رفته منو با لایک کردن، با به اشتراک گذاشتن با دوستاتون، گذاشتن کامنت، نوشتن نظراتتون دوباره به من برگردونید تا من هم بتونم با انرژی هرچه بیشتر فیلم های دست اول بیشتری بسازم. تا بعد دوستان.